این حالا با ما بگو که این خانه واقعا خانه امان الله خان است یا نه؟ سلام دادن در مسجد در خانه اگر کس نباشم باید سلام داده شود که توفیق رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. دقیقاً دیگه دینم اینجا دکتر سید زندگی میکنه. صاحب همینجا بله صاحب کلان شد. خانه تثبیت شد که خانه شاه امان الله خان غازی، کسی که استقلال افغانستان به دست آورده در سال 1919 خانه مربوط به امیر شهید میشه. برای که بگه عبادت به جز خدمت خلق نیست، به تسبیح و ریش و پکول و چپن و لنگی و دلق نیست. بیشتر از 120 سال اصالت تاریخی داره. دم یزید دم مسیح بود که فقط کسون مریض که سعی میکرد یک کف میکرد دیگه هیچ مریض وجود نداشت. این حال همین نام تا بگو یک خود معرفی هم بگو که دوستا بشناسند. بس از بس که هیجانی شدیم همین یادم رفت که نام پرسان. به نام خدا شعیب هستم، یکی از باشنده‌های سرمغزن آبدی افغانان. قربان شم شعیب جان گل. بیا در این خانه فعلا از خودتان از شخصی چرا خبر؟ بله خانه فعلا شخصی است، مربوط به ما میشه. قبلا ما این را خریداری کرده بودیم. خریده؟ بله. همینجا چقدر خریدین همین خانه را؟ خانه قیمتش دیگه گفته نمیشه. خب او راز است. باشه. باز در گوش من بعداً بگو. من همین کارا میکنه. فعلا ما همینجا زندگی میکنیم. خود کت فامیل تان است. فامیل زندگی میکنیم. این حالا با ما بگو که این خانه واقعا خانه امان الله خان است یا نه؟ این خانه بیشتر از 120 سال اصالت تاریخی داره. خانه را که ما 120 سال امجوار خانه دکتر صاحب نجیب الله هستند، رئیس جمهور ازبق افغانستان. خانه از امیر حبیب الله خان پدر امان الله خان بوده، یک مدت در اینجا زندگی کرده. بعد از این خانه به میراث برشان مانده شده تا به یکی از به نام محمد علی خزانه‌دار شاه بوده که خانه به او رسیده. یک مدت زمان دست به دست شده دیگه. دست شده در مو زمانه که قیام صورت میگیره. باز بعداً در این خانه یکی از چند وقت زندگی میکنه امیر حبیب الله کلکانی. امیر حبیب الله کلکانی در این خانه زندگی میکنه. باز این خانه را وقتی ما خریداری کردیم به این شکل نبود. پس همون شکل اولی خانه را ما به دست آوردیم، از انجینیرهای فیروزکو دعوت کردیم که بیان خانه را ببینن اصالت شه. ما هم تو مشکوک بودیم. باز از فرنگی ها دعوت شد، در خانه بسیار مردم آمدن. خانه تثبیت شد که خانه شاه امان الله خان غازی، کسی که استقلال افغانستان به دست آورده در سال 1919 خانه مربوط به امیر شهید میشه. قربانم. حالا شعیب قسم میکرد من تو غرق شده بودم، رفته بودم یک رقم. حالا چی بگویم براتون؟ چی وقت هایی بوده، چی خوب همو رسم و رواج، همو چی میگن نقش و نگارایی که در ورسیای از یه از سابق به چه شکل بوده. اگر ما قسم بخوایم که خودم تصویر نشانتان بتم سایه و هفته و تصویرها خوبتر نمی باشه، دانه دانه براتون تصویر می داشته باشیم. شما دقت بکنین که حتی همین سر دروازه را که یک قسم به این شکل ساختن، خطکای بسیار مقبول، به شکل بسیار اما تو مقبول و زیبا همون وقت ساختن. دروازه کلکین بگویم، مرسی بگویم. منتها این قسمت اگر میبینین اینیا بعداً جور شده، معلوم میشه که اینا را بعداً ساختن، جور کردن. همین شکل بوده، از بین رفت. همین شکل بوده، از بین رفته، ولی با دوباره بازسازی شده. مرحمت کاری شده، بازسازی نه، مرحمت کاری شده. نقشه سابقش دیگه. این اصل نقشه است که همزمان سمرقندی است. خود نقشه ساختمان خانه این نقشه را به نام سمرقندی میگن یا همین نمایشه. همین نما، همین سبکی قصر بوده که سابق در بام از این چی بوده، آین پشت بوده که ما اما قسمت گفتی نه امور میگن. او را از بالا ان شاء الله میبینیم تماما شد. بازی همون سبک سمرقندی خود خانه ساختمانش که قصر بوده. ایره با پسند از بالا که تصویر گرفتیم. نقشه چی از کجاست؟ او کرچ امان الله خان است و شمشیرش است. کرچ از امیر حبیب الله خان است. بله. و او میراب و منبر نشانی چی لوگوی افغانستان.
قربانتم، بسیار زیاد تشکر. خب ما گپا را کم میکنیم، همین شما منتظر هستین که تصویر ببینین. ما میگه سعی کنیم اگه شد خود عکس هم بگیریم. تا اولی، همین اولی را ببینین، خود ساختمان را ببینین، کرسیاش را ببینین، دروازه‌اش را ببینین. اینجا بسیار کتم کاکایم کم پیش بیا. یکم پیش بیا کاکای مزدور گپ زدم میره نگوین کالا کت کی گپ میزنی. قربانشم کاکای خوب هستی؟ شما خوب سر بلند باشین، خدا شما را داشته باشه. بسیار تشکر. اول چرا گپ نزدی کاکای اینجا؟ افتخار بخشیدیم که آمدین، والا بسیار ما خوش شدیم. خدا شما را داشته باشد که بعض موضوعات خانه‌های قدیمی و داستان‌های قدیمی از ما پرسان کنیم. ما معلومات داریم. ما بچه‌م کابل هستیم، ما در کابل که شده 56 سال است که آقا جان سید جان توی کل ماست. ما دیگه سابقه دار هستیم. بسیار تشکر. خودت اینجا زندگی میکنی که شعیب جان؟ ما بله ما قد شعیب جان هستیم، ما پدر شعیب جان هستیم، زندگی میکنیم. ما زندگی میکنیم. همین کل قصه دیگه به خودت شعیب جان معلوم است؟ معلوم است، برای من زیاد است شعیب جان که من کل قصه برای من معلوم است. شعیب جان که من زیادتر معلومات دارم. در هر بخشی از ما سوال کنیم ما خوشم هستم. قربان سلامت. کدام چیز از پیش شعیب جان مونده که مونده خودت بگو کالا مقصد تکمیل شود. ما گفتم در جمله می انتیکا اوجه چند تا عکسای بسیار قدیمی داریم و را یک دفعه اگه ببینین او عکس‌ها در البوم است. سای در البوم نیست، در اون اتاق قدیمی است، در کلکین مانده میشه. از مرچ آقا گرفته از سید جان پیر نقیم صاحب از عبدالصمد عبدالرحیم خان یا کسایی هستند که اولیای وقت بودن، بسیار مردمای شریف بودن. از اوقات ما یک قطعه عکس شادگاری داریم. دیگه گپای شعیب جان صحیح بود، در کل گپ گفت چیز نمانده. بله نه از شعیب جان دیگه چیزی. بسیار تشکر، بخیر باشین. خب تصویرها را ببینین، اگر امکان داشت من امروز کاکای مو عکس‌ها را میبینیم، کوتاه سرش گپ میزنیم باز میریم. بخیر اجازه است؟ بریم. بسم الله. به به ما السلام علیکم. کاکایم سلام داد، من سلام یادم رفت. هم دمی خانه کسی هم نباشه باید آدم سلام بده. امو تو هست نه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم سلام دادن در مسجد در خانه اگر کس نباشم باید سلام داده شود که توفیق رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کاکایم امینا هم تم دم اول نگفتی؟ نام من گلمرزا نام دارم، از دگربالای سابق پلیس هستم. از زمان داوود خان که پلیس بودیم تا بال 4-5 سال شده که متقاعد هستم، از جمله متقاعدین هستم. کاکا گلمرزا امر با عزت باشید. چه خوب یک نقش و نگاره ها. تصویرایش باز شما ببینین خب جداگانه. کاکا گلمرزا میگفت که بعضی عکساست او را
باید ببینیم. ما داخل خانه آمدیم. خانه هم دیگه خانه قدیمی است. یعنی امیر حبیب الله خان در اینجا زندگی کرده، شاه امان الله خان رازی در اینمی خانه که ما ایستاده هستیم در اینجا زندگی کردن. گپا دیگه بسیار زیاد است. باز گپای ما دور دراز نشه، ما گپ زدیم که تکراری نشه. کاکا گلمرزا یک سا از کی است؟ یعنی ما تو یک دانه یک نمیشه که یک نفر هم صدا کنیم کمکی. یعنی عکس است که این نقیم صاحب مشهور است و گیلانی صاحب، نقیم صاحب گیلانی، یعنی شیر آقا جان بود که بچه کلانشان بود. این نقیم صاحب اسی شیر آقا در بغلش است. دیگه بسیار یک شخص معزز و بسیار یک پربرکت انسان. کل مردم افغانستان به احترام داشته، خصوصا سمت جنوب جلال آباد، ننگرهار، پکتیا، قندار، کلی که به احترام خاص داشته، حتی تعداد مریدا داشته. حال خودشان متوفا هستند، رویشان شاد باشه. اولادایشان هستند بسیار مردم شریف، خاندان بسیار شریف و کلی که به این می بالا و افتخار میکنن. چند سال میشه فوت کردن؟ از فوت نقیم صاحب اضافتر از 60 سال میشه و آل اولادایش تمامشان هستند، کلشان فعال هستند، سیاستمدار هستند. خود نقیم صاحب متوفا فوت کرده و شیر آقا جان هم بچه کلانشان بود که 3-4 سال پیش فوت کرده که در بغلشان. فقط دیگه اینا مریدا داشتن، شخصیتای مریدا داشتن و مردم ها بسیار اخلاصمند داشتن و بسیار مردم اینا را برکت بودن. وقتی که اینا بودن بسیار کابل پر برکت بود. حتی شای وقت و زمان هم به یا احترام داشتن، یک احترام خاص. بسیار تشکر. بریم سر عکس بعدی. من نمیفهم که این مردم ها دمی منطقه زندگی میکنن یا در دیگه منطقه های مختلف؟ در جاهای مختلف زندگی میکنن. این سید جان پیر کنریس که فعلا مبارک یک 30-40 سال در جبر سراج اونموجا گذشتانده بود، عمر خود ریاضت داشت و بعد از او وقتی که مبارک فوت میکنه ایره در اوپیان شریف، در اوپیان شریف فعلا مدفون است. این سید جان پیر کنریس که تماما فقیرای افغانستان به این احترام خاص داره و بسیار یک شخص پربرکت و بسیار یک انسان این مجذوب بوده. کل مردم علاقمند بسیار زیاده، خصوصا فقیرها و درویشا و مسکینا بسیار به این افتخار میکنن. از این جمله عکسای انتیک سید جان پیر است که دست اول است، هیچ از روی عکس گرفته نشده، مستقیم گرفته شده. یعنی اینا دیگه بسیار شخصیت‌های با کمال بودن نگاه. با کمال و سند. اگر کسی مشکل می داشت پیش از یا مراجعه میکرد دیگه. تو این مبارک سید عباس پیر است. سید عباس پیر در اوپیان این دیگه تاجبخت بوده. هر پادشاهی را 3-4 پادشاهی از حبیب الله کلکانی گرفته تا این پسان که حکومت دموکراتیک آمد تمامش به این علاقمند داشتن. هر کدامش که بسته کرد کمرش که امامت قدرت سیاسی را گرفت. سید عباس پیر است، اولادایش از حال عرسش ماهانه در اوپیان شریف دایر میشه. بسیار مریدا دارن، مردم ها میرن پیشش، موجود ذکر است و خیرات است و توفه است و مردم در ذکر هستند. این سید عباس پیر کرباس پوش میگن. ما خود ما از مریدای مبارک هستیم. این سید عباس دیگه فعلا هم هستن؟ نه خیر، یا متوفا هستند تقریبا 20 سال پیش یا فوت کردن. ببخشید که من یک لحظه در صحبت‌های شما غرق شدم. رفتم بیشتر واره که عجب مردمایی بودن دیگه، چقدر با کمال بودن ها. فقیر خدا بودن یا درویش ها بودن، سر نفس خود حاکم بودن، غیر لقمه حلال دیگه. او هم بسیار به اندازه کم یا بسیار مردم های معزز و باشر. بخیر باشی کاکا گلمرزا. بیا عکس بعدی را. این عکس مرچ آقاست، مرچ آقای قندار است. نامش شنیده بودم واقعا، مرچ آقا میگفتن در بعد. نام مرچ آقاست. مرچ آقاست، سید مرچ آقا که تمام مردم افغانستان به احترام داشته. صوفیا، خانقایی ها، نعتخوانا تماما و خود از جان یک فقیر درویشانه زندگی کرد. ای از قندار است و اکثریت مردم قندار به شخصیت ازی معرفت دارند و ازی بسیار کمالا و حرکاتا و خارق العاده کمالا را دیدن. مثلا یک کمال شانه کاکا گلمرزا بگوین. یک کمال از این بوده که والی وقت قندار کدام میر غضب بوده، وقتی که ایره میبینه باز مریدا و کوشش میکنه، میگه یادم شخصی فریبکار نباشه، ایره بندی میسازه. وقتی که بندی او موظف میسازه که در زنجیره بسیار میلای قالم در موتا کسی نصب کنین که کسی را فرار داده نتونه. وقتی که این مبارک میگه خود به شکل
نیمه اژدهار از اموجه فرار میکنه، در حالی که تماما موظفین اموجه حاضر میباشن. این کمالش کل مردم قندار، مردمایی که چشم دید داشتن، خبر داشتن. این به نام مرچ آقا. چرا مرچ آقا میگن دیگه معلوم نیست. مرچ آقا را که چرا میگن نمیفهمن. این که یا آل یک بچه از یه به نامش تاجدار است که اون فقیر از راه زیر پیش میبره، خود از این نام از به نام تاجدار مونده، تاجدار آقا. خود از این کمال داشته. وقتی که مردم بسیار متوجه از با یک رقم نخوت سیل میکرد، بسیار که متوجه میشد که سیل میکرد، میدید که اژدهار است. خودی مبارک فقط به زبان میزسون نفر نشانش میداد که یعنی تو دلت چی نگشته. این بسیار یک شخصیت برازنده است که کل گیره میشناشه. مرچ آقا بخیر باشه قربانتون. اونجا این آقا میر صدرالدین آغاز مشهور است که بسیار فقیر فعلا حیات هستند، در رکاخانه زندگی میکنن، مردم ها میرن بسیار ارادتمند. من خودم هم دائم پیش از این مبارک میرم، هر دفعه که میرم انرژی معنوی میگیرم. این در حدود 45 سال است که مبارک صاحب الدهر است، روزدار است. این برادر میر فخرالدین آقای نطان است. میر فخرالدین آقا را که گفتی اینا فهمیدم، شاید میگفتم صدرالدین که گفتی شاید صدرالدین است. این طریقه مبارک نقشبندی شریف است، خاموش است، بسیار علم داره، خودش جماعت میته. ما در نمازهای جماعت باز پیش از این میریم نماز میخوانیم. خود مبارک فعلا پایش ضعیف است، مگه خودش ششتگویی دیگه مریدا کلگی نماز میخونن که بسیار. من خودم یکی از اخلاصمندای بسیار به درجه 100% هستم که قربانی مبارک شم. اینال وقتی که پیشش کسی میره، حالا فعلا به خاطر چی میرن؟ به خاطر از این میرن که فقط رویشان تازه شوه، یک انرژی معنوی خالق پروردگار دو. مرد فکر میرم این از این طرف میریم ری سفید هستم، از سکمه انرژی دار هستم، فقط همین دیداری مبارک که میبینم خود از این یک انرژی معنوی. بسیار تشکر. عکس آخر از فکر میکنم. اینی یک سام از کریم مارگیر از شنیده باشیم. این دمیاندرابی بسیار مشهور بود. هزاران مریضی سرطان، این مریضی هایی که لاعلاج بود، تمامش پیش از این مبارک میره فهمت یک دقیقه متوجه میشد. یک سونی سعی میکرد یک نم دهان خدا یک دوا یونانی برش توصیه میکرد. ما یکی از خاطرات است که یک نفر در روی زخم شده بود، صبح هتل کمپارا گرفته بود، میخواست که من دفعه جور شم، پیش کریم مارگی گرفته بودم، دقیقه زخمش کف کرد، شاران دوا پوزه گفت برو با حکم خدا جور هستی. سر از صبح مردکم زخم 3-4 ساله دم صبح جور شد که من با چشم دید خود دیدم. کریم مارگی بسیار زبردست یک فقیر خدا بود، دم یزید دم مسیح بود که فقط کسون مریض که سعی میکرد یک کف میکرد دیگه هیچ مریض وجود نداشت. این کل مردم میفهمن، مردمایی که سابقه دار کابل هستند، مردمای میفهمن از این فیض ازی مستفید شدن. این قصه چند سال پیش میکنین همی علی کریم مارگیر؟ کریم مارگیر تقریبا یک 40 سال میشه که فوت کرده. ما حیات دیدیم، دوستای ما حیات دیدن، دمیاندرابی زندگی میکرد، به نام کریم مارگیر بود. مارها و چندین رقم مارها در منجیله پیشش بود، با دوای یونانی میداد. خودش متفکر بود، غیر میچرت بود، بسیار غریب دوست. قربانت، بسیار تشکر، بخیر باشی. خب چرا نه؟ عبدالصمد خان است. کی است؟ عبدالصمد خان است، خلیفه صاحب. دو خلیفه صاحب در دیوانان بودن که بسیار مشهور هستند. پدر مولانا عبدالرحیم ارتوپیدی، متخصص استاد پانتون و گل آقا جان یا بچهای خلیفه صاحب هستند. بازی مایی مرید خلیفه صاحب است، 40 سال خدمت خلیفه صاحب کرد که عبدالصمد ابراهیم است. این پیاده در او وقت که امکانات نبود عج رفته در پای. عبدالصمد خان، این عبدالصمد خان است که بسیار یک مشهور زبردست یک ولی پیاده عج رفته. پیاده عج رفته. این مبارک پیاده عج رفته، بسیار یک مبارک از طرف هم پیاده آمده بود. از این سنام پیاده رفته. او وقت هیچ امکانات نه مرکب نه چیز هم نبود، پای پیاده حج رفته. حجش قبول پس آمده پیاده در افغانی به نام حاجی عبدالصمد خان، بسیار از سابقه دارای دی افغانان ماست. بخیر باشه. تنها همین عبدالصمد خان نزد افغانان بود، دیگه راش از دیگه جای بودن نه؟ دیگه سید عباس پیر از چاریکار بود، نقیب صاحب است، این سونی جلال‌آبادی است، گیلانی صاحب است، سید عباس پیر است، سید جان پیر از کنر است، مرچ آقا از قندار است، میر صدرالدین آقا از کابل است، کریم مارگیر هم از کابل است. اکثریت یا از کابل میباشند. نام خدا، نام خدا. ما کم گپ زدم، نام خدا که معلومات داشتی که کل معلومات کم بود، خب مقصد ما یک بسیار عالی بود. جز بشه برای قصه کردم. دمت یک خانه تاریخی زندگی میکنی، اما تو سر کارت هم با کل این گپای تاریخی است. نام خدا چه خوب توضیح میدی، گپ میزنی. ان شاء الله دیگه از برنامه دعوتت کنیم در تلویزیون که بازوجا بیایی بخیر. والا ما خوش هستیم که هر کسی را که اینجا ما خودم دعوت کنم، در هر کسی که بگم برش قصه میکنم، مگه موضوع را معذرت میخوام. خیر همیشه میایم پیش. ما دیگه با کمال افتخار
در چشم ما 1000 دفعه که بیایم بشینیم قصه ها کنیم. بسیار قصه هاست، هنوز قصه های اصلی مانده. بسیار گپاز ما و دوستای ما میگه 6 تا یک تصویری نیست. ما سابقه دار اصلا از پنشیر هستیم، بومی کابل هستیم. یگان 60 سال است که ما در خود کابل از می دیوانان زندگی میکنیم. بسیار قصه های 60 سال و 70 سال پیش ما. گفتم داوود خان که موترش آمده بود دیجی یک دفعه دمو وقت دو وقت آمده بوده. این خانه را باز برای خزانه دار حبیب الله خان داده بودن. بازو آمده بود به خبرگیران از او داوود خان و ناگفته نمانند که وقتی که حبیب الله بچه سقو قدرت سیاسی را میگیره، بازی را میگیرن که چون این شهری شه و مردم متمدن معلوم شه و این پادشاه باز یکی از سردارا، یک دختر سردار برزی از خاندان محمد زیا، یک دختر سردار برزی باز نکاح میکنن. باز همیشه خود ازوام چند وقت در حدود 2-3 سال خود حبیب الله سقوام در اینجا زندگی میکنه. خودم گفتنی دیگه اگه مونده کم را خدمت دیگه من چیزی گفتنی ندارم دیگه. خدا داشته باشید. قربان شما. قربان شما. بسیار خوش شدید. تشکر. السلام علیکم قربانتان. حالا بچه‌م یک چای ما قربان. بسیار تشکر. یک پیاله چای ما چای گرفتیم مبراهیم که میریم امی آقا سعید جان هم خبر شده که ما آمدیم. میگن دوستان میگن که آمده اگه امکان داشته باشه که دیوار و 4 دیوالی خانه دکتر صاحب نجیب الله را هم ببینیم باز بعد از خالی جاش من بیخی آماده هستم برای نان خوردن چاش. یک روز باز به فرصت میم. ایره وعده میتم. حتما می. همین برادر ما رو گرفته که دوستا بیا یکی قصه کنیم دنیا گذران است. برادر بیا بیخی میشه میمان ما میشین افتخار میبخشید ما رو. حتما مطمئن باشین که یک روز پیشتان میام. حتما بیا من میبرم. ما هنوز هم هستیم به منطقه سر مخزن دی افغانان. شاید این گزارش ما متفاوت‌تر از گزارش‌های قبلی بوده باشه به دلیل از اینکه ما در همون سرک همون منطقه می رفتیم با دکاندارایی که بود صحبت میکردیم، گپ میزدیم، قصه میکردیم از روزگارشان، از کارشان، از اونا پرسان میکردیم در مورد منطقه. اما در این گزارش متفاوت‌تر به دلیل از اینکه خانه شخصیت‌های سابق هم قسمی که در اول گزارش هم میگفتیم که در این منطقه زیاد است. مثلا خانه شاه امان الله خان غازی که ما شما دیدیم رفتیم و در این منطقه که ما آمدیم اینجا خانه دکتر صاحب نجیب الله همچنان بوده. البته خیلی خرد بوده، چیزی که به ما گفتن او زمان در اینمی قسمت این خانه هم بسیار سابقه است. اصل دروازه پادشاه وقت دکتر صاحب نجیب الله هم در او کوچه است که میریم بعدا در اینجا خودش خیلی خرد بوده که از اینجا تیر میشد. نظر به گپه که چند کاکایم که در گزارش بود که به ما قصه کردن باشه. یک چیز دیگر هم باید براتون بگویم که امی آقا صاحب سعید جان هم از ما خبر شده و نموج آمده و از پشت سر یک احترام کرد. آقا صاحب بیربانی چطور هستی؟ سلام. چی حال داری آقا صاحب؟ بخیر است؟ جان جور است؟ خیر خوب هستین؟ بخیر. خیر دیگه برادر. خار نشی که خبرت نکردیم. خب مقصد خود خبر شدی. ولی سر چون منتا میگه برادرها گفت که حفیظ جان آمده، ما گفتیم بیا که چند دقیقه ببینیمشون. دیدن روی عزیزان چشم روشن میکنه. دیگه مسیج باز چی است؟ ولا صدق سر چون. آقا صاحب شعر قامت چی را برام یک دفعه بگو تو چه رقم بودم الف ابی الف آقای قند شما درجه تحصیل پرسان کرده بوده. ولی آقای قند خدا ما را عمل اسلام نصیب کنه که میگه خودم گفتیم که در دلم نیست بجز الف و قامت یار چی کنم عرف دیگر یاد نداد استادم. خدا ما را عمل نصیب کنه که علم عال است که علم قال است. آقای قند علم عال خدا نصیب ما کنه که میگه ما درون را بنگریم حال را، ما بیرون را ننگریم قال را. از قیل قال مدرسه حال دلم گرفت یک چند نیست خدمت معشوق می کنم. خدا جان ما را اول خود ما را هدایت نصیب کنه که عمل دین عمل است.
میگه دیوانه شدم در عشق هرچند که تکراریام میشه، دیوانه شدم در عشق هوشیار نمیابم، برباد شدم در غم غمخوار نمیابم. قربان به به آقا صاحب دیگه مسئلهش هم مانده یا بریم؟ خب کارم بشد و از دست کوهل دل آخر تا راز دلش گویم دلدار نمیابم. از ظلم نمد پوشان تاریک شده گردون در دیده مظلومان انوار نمیابم. فریاد زند مظلوم نزد از آل یک دادرس آخر دردار نمیابم. آداب تصوف کم از خانقه و مسجد شد نصف جهان صوفی اسرار نمیابم. قربان خیلی بینی سید جان آقا را که ببینید دیگه باز چند مصرع که برامون نگویه اصلا باز مزادار نمیه. از ما خاطر ما هم گوش کردیم. بیایم که بریم آقا صاحب کاکایم پیشتر همینجا در بخش قبلی هم همراه ما بود. کاکا بیا سلام. بازم سلام برسه. بیایم که تو بریم آقا صاحب بیایم شما. امی آقا صاحب یک چیز پیشتر میخواستم بگویم حالا امور بیخی هم صحیح به فکرم آمد. امی خانه های شهر کونه کابل مثلا دی افغانان شهر کونه که مربوط نایه اول میشه که میریم دروازهایشان باز است ولی یا چطور باز نمیترسن از ما خیلی رقم نیست. ولی آقای قدر ترست که حالا من این دروازه قایم بود آقای قند. خب حالا ما شما آمدیم دروازه باز شد. مقصد کدام گپ قابل تشویش نباشه. نه انشالله تعالی هیچ چیزی نیست. قربان تشکر. خب بیاییم که این در این قسمت باشیم. ای جای چقدر خورده است؟ این همه تو بوده از مسابق ابی به می شکل بوده نه؟ کم کاری دست خورده بوده. یک کم دستکاری شده دیگه. دیگه قدر دستکاری نشد چرا چیز چوب خود سابقش است. ابی ورسی ها تمام مکمل سابقش است. این دقیقاً دیگه دینم اینجا دکتر سنجیز زندگی میکنه. صاحب همینجا بله صاحب کلان شد. وقت چند ساله بود؟ آقای قند ما یادمان نمیاد تا صنف ششم دمی منطقه زندگی میکرد. نمی خانهشان بود. سابق مردمایی بود که دنیا را کار نداشت. صرف خدمت برای که میگه عبادت به جز خدمت خلق نیست، به تسبیح و ریش و پکول چپن و لنگی و دلق نیست. و کلش کوشش میکردن که ملتشان آرام باشه. سبا از وا یک نام نیک بانه که میگه زمردان عالم بمانه سند یکی نام نیک دیگر نام بد. مثال داود بود. اونا هرچی کردن به خود کردن اینال یک نام نیکشان یاد میشه. ما مردم اینال از وا پند بگیریم خدمت مردم کنیم، خدمت ملت کنیم. قربانت آقا صاحب بخیر باشی. دقیقاً از این خانه چقدر وقت شده؟ از این خانه تا یادم من 60 سال خوما بعد پیش پدرم میشن کاکا میشن اونا زنده بود حیات بودن دیگه 60 ما خودم شدیم تا 60 خودم یادم میاد. از او به اون طرف شده خدا میفهمه. از او میشه خدا میفهمه که پدرای ما بود بابا کلانای ما بود اونا زندگی کردن همینجا زندگی کردن. بله من این خانه سابقه یا یک رقم فکر من میبره که چطور باز در زلزله و در دیگه یک بغلش حالا خدا می چی دور داشته باشه همین زلزله و همین غم که حالا نگوین که چرا یعنی آدم به این فکر میشه که در زلزله یا هیچ چیز نمیشه. بله این طرز که خانه قطعه که دیگه باف خورده اینا کل سنج است. وصل است. وصل است بله اینی چوب است مکمل چوب است یک خشت کار شده. منتهی که اگه جولا میکنه لنگر یکی دیگر رو میگیره. قربانتان بخیر باشین.
تصویرایش بر شما می داشته باشیم به دلیل از اینکه یاد خاطرات کسایی که از او دوران اگر زنده باشن، داخل باشن، بیرون از افغانستان باشن، یاد خاطراتشان تازه شود. یک چیز دیگه که ما بگویم، این خانه مثلا در افغانستان هم بعضی جاها هست، در بیرون از افغانستان هم بعضی شخصیتایی که در یک جای زندگی میکنه، باز اگر فوت میکنه یا نمی باشه، باز همون منطقه و جای از او را بسیار به شکل خوب جور میکنن. در دیگه جای است که تا تکت میگیرن که یک نفر بیای دیدن بکنه، ولی در وطن ما همون مثلا به شکل مخروبه باقی میمونه. اول از فامیلش کدام تماس کدام چیزی هست نیست در ارتباطی که فعلا کسی که در اینجا زندگی میکنه و کرایی است. چه رقم است؟ کرا میشنن. بله، بعد از اونها یک نفر خریدن. سابق از این خود چند دست شده این خانه. این خرید فروش شده. خود بله، از او هم فروختن دیگه. خود دکتر صاحبشون فروختن. فروختن. بله، فروخته شده. چند دست شده. باز دنال یک کس دیگه ای خریده که حالا فعلا خود از او فوت کرده. همسایه اینجا میشینه فعلا. فعلا همسایه است. بله. ای کاشی تجار هم مثلا خانه شاه امان الله خان غازی را چقدر مقبول، پاک ستره، کاکا گل مرزایشون بله. مقبول ساخته بودن. بله. بیشتر صحبت کردشان. اینجا هم کاش که ذره به سر و وضعش بتان رسیده که من مثل یک آثار، مثل یک چیز بسیار با ارزش برای ما باشه. خودش هم دیگه نیست، خود مردم نیست دیگه. به مردم آمدن دیدن کردن اونجا. حتما آمدن دیدن کردن، دستخانه دیدن، سعی کردن رفتن دیگه، پوشش نگشتن دیگه، رفتن همه تو رفتن. فرصت ما هم تمام است. آقا صاحب بگی همینجا یک چند مستیم تو بسیار مقبول برای ما که باز هم تو خداحافظی کنیم دیگه. نمیخوایم بریم سر سرک به شما گزارش داشته باشیم به دلیل از اینکه تایم گزارش ما زیاد هم شده. باز شما هم دیگه به دیگه امورات کاریتان بتونید رسیدگی کنید که باز نگوین ما را از کار ماندی. آقا صاحب قانون سابق که بود کلی مردا بود که میگفت بیشتر براتون تکرار کردیم که مردان عالم بمانه سند که نام نیک دیگر نام بعد. حالا ولش می غلام محمد پاپا به نام پاپا میگفتن. رئیس شاروال بود صاحب. رئیس شاروال بود. پدرم امراش چیز بود، میمار باشیش بود. همین سرک جاده را میکشید. ابی خانوالای که خانهش در سرک میرفت در کارتی سیر نمره میداد. باز میگفتن این غلام محمد خان دیوانه شده. اما او فقیر بود، نان گندنه، رئیس شاروال هم بود، نان گندنه میخورد. باز می پدر ما را میگفت نقشه نو جور شده بود. در سر میز میمان میرگل آقا نام داشت، میمار باشیش به همراهش بود. باز صاحب میگفت آقا صاحب اینمی پارک شارنو است، اینی بغل از این پارتمان ها میشه برای بچه های چیزی بگی. میگفت رئیس صاحب جدای ما دنیا را کار نداشت، ما کار نداریم. این حالی مردم ها که بود نام نیک کار داشتن. مثال ایجا گفتم برات که وزیر نوروز خان بود، شاهزاده عبدالعزیز بود، زلمی خان نایب سالار بود. دیگه نی مردا بود. دی افغانان. دمی دی افغانان صاحب جویشی را براتون گفته بودم. دیگه نال آقای قن حافظ صاحب میگه لعنت سری صرافان شار خرموره را به دور برابر میکند. حال طلا را نمیخرن، خرموره را میخرن. میگه معرفت نیست در این قوم، خدای آمده تا برم گوهر خود را به خریدار دیگر. دیگه نال قدر زرگر میداند. قربان سر چم. تشکر آقا صاحب. بسیار تشکر از شما. شما تشکر. بسیار تشکر. خوش باشید. آرام شما باز بخیر. ان شاء الله میبینیم. چاش بازخانی گلبرزا خان ما شما میشنیم. همونجا یک روز میایم باش که می برفام بیای که یک تو چهارمغز یگان شوروا مروا هم تو. هزار با او امیال مساعد میشه. بازو رو به فرصت. خب به فرصت 1000 دفعه. فرصت ما هم در امی اولی خیلی سابقه از دکتر سید نجیب الله در همینجا به پایان میرسه. فرصت گزارش ما خداحافظی میکنیم. الهی ما میگم به روی خواری و زاری را نبینین. به گفته اون بی های ما این بود گزارش ما از منطقه سر مخزن دی افغانان. تا فردا که در یک بخش دیگه است کابل بر شما گزارش می داشته باشم. خداوند یار و نگهدار همه ما شد.